سلام عرض ادب دارم خدمت شما. اینجا شبکه افق است. در اینجا من قصد دارم برای شما دوستان و مخاطبان عزیز فوتوشاپ را آموزش بدم. در قسمت اول ما مقدمه داریم. در قسمت اول فوتوشاپ در کجا ساخته شد، توسط کیا ساخته شد. در اول در سالهای 1988 اولین رونمایی از برنامه از این را توماس جان کرد که اون به خاطر نمایش تصویر گریسکیل اولا آمد یک ایده گرفت، به خود فکر کرد، طرز فکر کرد، دوباره آمد و اون خواست که یک برنامه مکمل در بخش تصویر یا ایده داشته باشه را در ذهنش تصویرش را کشید. دوباره آمد از ایمیج پرو رونمایی کرد که بعدها به نام فوتوشاپ 063 رونمایی شد. بعدها 30 سال میشه که این برنامه فوتوشاپ آپدیت های مختلف داره و همچنان آینده فوتوشاپ هم روز به روز در حال افزایش هست. کوش مصنوعی اضافه شده، پلاگین های مختلفه و این بخش بعدی این کار در این است که نسخه پولی داره نسبت به برنامه هایی که در بخش تصویر میان فعالیت میکنه، نسبت به اونها گرانتر از قیمتش و همچنان در این بخش امکان داره که اگر ما نسخه کرکش را دانلود بکنیم که از شرکت های پرنیان گردو ساخته میشن و کرک میشن و همچنان شرکت های چینی که با شرکت های گردو اینا قرارداد میکنن و کرک میکنن، امکان این است که در بعدها برمان یه سری چیزها و ویژگی خاص را برمان سپورت نکنه و مشکل ساز شود یا بعض از چیزهایی را که ما میخوایم نصب بکنیم یا دیرینگ شود این فوتوشاپ کرکمان میاد دوباره غیر اکتیو میشه و ما باید اونو فعال بکنیم. خب در قسمت بعدی هم بخش تا امروز که آمد آپدیتش تا 2025 نسخه ورژن 21 و نمیفهم شاید بالاتر هم تو این قسمت باشه که من اینجا اگر بیام این قسمت 2025 آمده. این هم عکس های از زمان ساخت و رونمایی تا فی الحال که آمده. خب بخش بعدی هم در قسمت نصب میایم. شما میتونید که در براوزرتون بیاید دانلود برنامه فوتوشاپ را اوکی بکنید. حالا سایت های بالا، سایت ها براتون بالا میاد. بیشتر شما میتونید که از سایت های انگلیسی زبان انگلیسی یا فارسی بیاید نصب بکنید. من برای شما پیشنهاد میکنم برای فارسی زبان ها از سایت 98 دانلود بکنید. بعد فایل زیپ هم براتون میده که میتونید استرک بکنید این قسمت که عکسش را میبینید این تصویر. و قسمت بعدی هم فوتوشاپ را میایم رن میکنیم. در قسمت بعدی اینجا میتونیم لوکیشن را تغییر بدیم و در بخش بعدی هم اینجا زبان لنگویج کوش بکنید. این قسمت لنگویج را بیاید در قسمت عربی بگذارید، بعدم روی اوکی میزنیم و تو این قسمت هم منتظر میمونیم، بعد کلوز میکنیم، تمام میشه. این هم نسخه کرکش بود. در قسمت بعدی این برنامه را شرکت ادوبی ساخته. حالا این شرکت ادوبی در ایالات متحده آمریکا در کالیفرنیا دفتر مرکزیش قرار داره که فعالیتش در ساختن برنامه‌های گرافیکی مانند فوتوشاپ، ایلاستراتور و آفتر افکتس و این دیزاین و این بخش هستش. خب در قسمت بعدی هم این از سال 2013 آمد نسخه جدیدش را رونمایی کرد که به نام CC بود که تا فی الحال هم همون موجود است. آپدیت همون میشه که بعد از اون قبل به نام CC6 بود اگر اشتباه نکنم. اون CC6 متفاوتش با این است که دیگر تا فی الحال از 2013 به این سو دیگر آپدیت نمیشه، اونم کارش گلمش جمع است. خب از پلاگین های جدید نمیتونه سپورت بکنه و همچنان حالا پلاگین ها یا هوش مصنوعی ها را سپورت نمیکنه و همچنان این CC تا فی الحال آپدیت میشه و چیزهای جدیدش اعمال میشه. اینا برنامه هایی است که شرکت ادوبی از این قبیل آمده تولید میکنه، تا فی الحال آپدیت هم میکنه یا بروز و همچنان ویژگی جدید روز به روز در داخلشان افزون میکنه. خب قسمت بعدی هم اولین عکسی که ما از اولین ورژن فوتوشاپ من دیدم که در اینجا براتون نمیتونم برنامه‌اش بگذارم یا نیافتم. اینطور یک صفحه بلک داشت یا همون سیاه سفید میگویم که داشت خیلی ویژگی خاص بر خود نداشت که ما بتونیم که تصویر را ادیت بکنیم. خب اولین بارش بود که آمده بود توماس جان آمده بود ساخته بود و همچنان توماس جان دکترا در دانشگاه اگر اشتباه نکنم این قسمت
در دانشگاه میخوند بخش دکترا و همچنان سوپروایزر بخش جلوه‌های ویژه بود همین توماس. خب بعد هم این قسمت جلسه رو تمام میکنیم و جلسه دومی رو هم میمونیم راجع به موضوع بعدی و وارد شدن و قسمت ها یک معرفی داشته باشیم. خب تو همین بخش اگر آمدید همچنان من فراموش نکنم که در لابلای نشر همین جلسات که پی در پی من یعنی به ترتیب جلسه را من میگذارم در پهلویش همچنان یک جلسه میام پروژه محور من میگذارم و کوشش میکنم که این جلسه از 5 دقیقه بیشتر یا دقیقه نهایت هم بیشتر نشد. تا ویدیو بعد شما را به الله پاک منان میسپارم. بدرود، موفق باشید. السلام علیکم و رحمت الله.